فرزند شیر پنشیر مقاومت ضد طالبان را رهبری می کند. هموطنان گرامی، درود و سلام بر شما. فرزند شیر پنشیر مقاومت ضد طالبان را رهبری می کند. احمد شاه مسعود، قهرمان ملی افغانستان، 2 روز قبل از 11 سپتامبر ترور شد و حال هم نام وی با ما صحبت می کند. 3 سال پس از تسلط گروه طالبان، تصاویر موجود از سقوط فاجعه بار افغانستان هنوز شهروندان این کشور را می آزارد. رئیس جمهور اشرف غنی و همراهان نزدیکش با هواپیمای خصوصی به بیرون از کشور فرار کرده اند و ساعتی پس از آن جوانان افغانستانی از فرط ناامیدی به بالهای هواپیمای‌های نظامی آمریکا که در حال پرواز از فرودگاه حامد کرزی به سمت ایالات متحده بود چسبیدند. سقوط تعدادی از جوانان از بالهای هواپیما هنگام پرواز باعث مرگ آنان گردید. احمد مسعود: طالبان به هیچ ارزشی پایبند نیستند و تنها مقاومت در برابر این گروه راهی نداریم. خبرگزاری راسک: احمد مسعود، رهبر جبهه مقاومت ملی افغانستان، در مراسم یادبود از 23مین سالیاد ترور احمد شاه مسعود، قهرمان ملی افغانستان و فرماندهی سرشناس ضد طالبان که در دنمارک برگزار شده بود، به شکل آنلاین سخنرانی کرد و گفت که دشمنی طالبان با احمد شاه مسعود، قهرمان ملی کشور و مفکوره و راه و آرمان او است. با تشکر که تا اخیر این ویدیو با ما همراه بودید.